میخواهم بنده ات باشم، به هیچ چون و چرا. میخواهم فقط بندگیت را به جا آورم، همان گونه که تو به هیچ چون و چرایی مدام میبخشی و پیوسته عطایم میکنی. میخواهم زین پس فقط و فقط به خالصانه تو را ستایش کنم. ای محبوب بی همتایم، میدانم که مقداری دیر آمدم و میدانم که چه سان سنگین بار و پرگناه بر آستان مهرت داخل گشتم. با قامتی خمیده گشته از عصیانها، دستانی آکنده از معاصی، پاهایی خسته از دویدن در کوره راه های نافرمانی، درونی انباشته از لقمه های حرام، چشمانی مملو از تیرهای مسموم نگاه های شیطانی، گوش هایی پر شده از آواهای زشت و مسموم و با زبانی خشکیده از تکرار دروغ ها، غیبت ها و ناسزاها آمدم. آس و پاس بی هیچ داد و توشه به درگاهت داخل شدم و امید دارم که باز هم در زمره جماعت توابین خود پذیرایم باشی. تا همین چند گاه پیش آینه شفاف خودبینی مدام صورت پر از رنگ و لعابم را نشانم می داد تا مباد و چشمانم متوجه سیرت کری شده از قفلت تو گردند، تا آنکه توند باد ارادت آن آینه شیطانی را بر زمین انداخته و شکست. وقتی که پس از سالها دوری از یاد و ذکر و عبادتت مجالی برای نگریستن در آبگینه زلال آیاتت را یافتم، ناگهان زنی فرو افتاده در منجلاب بیدینی را دیدم، عروسکی بزک شده و مترسکی پوشالی بر سر مزرعه شهبت پرستان. منی که به گمانم در رویای آزادی زنانم و فرار از قید و بندها و زنجیرهایی که مردان بر دست و پایم زده بودند، حریم ها و حرمت های دین الهی را پاره کرده بودم، در آخر به جای آزادگی زنانه با ابزار شهوت آلود برای ارضای هوس های مردان هرزه در عوض خود مواجه شدم. چه سودای خامی بود رویای شوم آزادی زنانم. در روزگاری کمی دورتر، عصر مادر بزرگم، دختران خانه با چادر سفید عفت و نجابت و پاکدامنیشان پای به خانه بخت می‌گذاردند. پاکدامنی کابینشان بود و مهر و وفای مردشان مهریه ایشان. محبت الهی از ورای آن همه پاکی تینتشان همچون باران تا واپسین ساعات عمرشان نازل می گشت و هیچگاه مادر بزرگان مؤمن ما حتی به قدر یک ساعت از این همه تلخ کامی ها و شوربختی هایی که ما زنان و دختران این روزگار با این همه بلنگاری های من متحمل گشتیم به خود ندیدند. رمز سعادت آنان در کوته فکری یا بی فرهنگیشان نبود. آنان سعادتمند بودند چرا که به الله و فرامینش بی چون و چرا ایمان داشتند. ای معبود یگانم، خسته از این همه درد بی درمان و آشفتگی های روحی و روانی این دوران، ای محبوب بی همتایم، ببین که چگونه بریدم، وامانده از بیراه رفتنها، سرخورده از عشقهای پوشالی و نامردان مرد نما. از فرصت
فرو افتادن در این دنیای پستی که با شهوتها، موسیقیها، پارتیها و برهنگیهایی که ساختند بیزارم. معبودم، بیا و مرا مهرابی عنایت کن. اگر اطاعت و عبادت از تو بردگیست، اگر مطیع اوامر مملو از سیانت و حفاظت و کرامت تو عقب ماندگیست، ای دنیای افسونگر و فرو افتاده در دامن ابلیس، من برده ای عقب افتاده و نادانم، مرا رها کن. دیگر میخواهم بی هیچ چون و چرایی بندگیت کنم. مرا دریاب و بپذیر ای یگان تواب مهربان و هدایتگر گمراهان. باز هم مثل همیشه بی هیچ شرطی مرا بپذیر.